باید تو بره درش همون وقتی حال بعدی کدوم مشکلی از کدوم مشکلی حرف میزنی که قاتلی چه صفت چقدر چه صفت روانی بچه چی میره یه همه تو بودی بچه خیلی میره گفتم خفه شو آرزو خانم گفتم خفه شو چه صفت آقا بچه چی میره داری یه خدام میاد فقط مرد گوری زنی چه صفت امین گوری زنی بچه خیلی میره هم زنی تو وقت داره بشی بابا ما میریم واسه من خیلی کنیم نه واسه نمیریم جواب بعدش بشورا وقتی قضاوت خیلی خیلی قشنگ در تمام نوچرتو نگاه خوبه یه حرف میزنی پادشاه کسی بوده خفه گیر خود داری بزن سه زن کشتا بشونی زن همه زن کنم چه صفحه زن خیلی باز هم کنم شد باید هم شروع شد تگه میکنم ناک دونی میگرد نخطن اخي بقول لك اصلا يعني تكسسي من جوا شو مثلا شو تسي بس انا يعني تعال بيت بعد بيت على زاكر ما منو چشنا ولی چری بعدن اون موقعی که بعد خوش کاری چه بیا اون موقعی که بعد کاری چه بیا سه بس بجای خود انا وظیفه نظام برو مثلا طرف نمیشه دای بیختی چه صافت قشنگ دیگه جوال قشنگ نمیشه میگی ببینم دیگه آرزو نوچش این آرزو همه رشته چند گو خیلی کسا انی تری کوته اون خبر صبر رو ندارم تا خبر ایتالیا سه خیلی نمی‌دونم مشاهد خیلی نمی‌دونم چه صفت همین نشاط هی اعمال زخمش کنه دایی نمی‌تونه دایی سوم درازش چه صفت خدا رو بیاد بزنه ایتالی کار کنه ایتالی کوته رو سارا کاری که نستی خب کار کنه با خیلی خیلی هی قزاراس رو خیلی بخیر هی دادن رو خیلی بخیر نکن سر چند درس سیخو تا موقعی که خیلی حالش خوبه بگو از این بعد همیشه هم یک کار شوری روفی راست گیری ما خیلی ختم زن شو گیری از بعد خیلی مهمه نیاسته خیلی رو بدن مهمه چه صفت چونه دعوت تو میتی کاری اینو زیاد فیلم بردم میگم خیلی زمان آقا من اون نداره من خانم اون کاره چند داره گیر اون خیلی زمان سی خونه من نمیگم زرد خیلی شوری چیزی من کاری ماشنا آقا من تو نداری من تو باو نداری من تو داری من دوی داره باو داره خوان من چه خالونه برای سران سناواری هیچ کاری سیبینه من آنی بتیگو کمتر از اضافه مساسیو اینه من بتیگو غیر رخته بشه آقا برای اونه داوید برای داوید زنده با چی خیلی ما چی خونه ما من رو چه هی کمک خیلی خیلی زن من خیلی ظرف شد چه ظرفی میشد انا خیلی ظرف میشد چه صفا بس از ظرف شدن سی ظرف شدن ای ظرف کلیدی کن واسه ما رو چه خریده نوچری چی داره خونه ما آقا خریده این حال آقا ما حالش بده چی خونه ما برات داش زندگی بیا برو مگه تو چه همه بچه یه زندگی تو تمام حرف
هجانی تری روسی گفته گو خبرونه گو خدا آقا اینطوری برم من این خام نصیبه خودم ملاتی گو بگی نه خیلی این هم بوسی تگو این هم بوسی روانی چه صافت اما کار نه آرزو انجام بده آرزو چشونه نه انجام باید بشه فرصت کنن خیلی فرصت کنن خریدشون یه طرف چه چیزی رو میدونم می‌بینی برام که خیلی چی مگه که وقت خیلی کثافت تو وقتی با دست خیلی ها نه خیلی تو سیتی که چیزی نیستی ها و تو چه مثلا تو چند نهاتی چیزی رو خیلی ذکری آقا یه وقت تیمونه افسرده چه دوستی تو ده یه وقت تو دی خیلی اینو ببرم نه باشه خود تو زندگی کنی برده چه زمان جمله برده اخلو چه پیچه برده پیچه دیشی ایشون یعنی چی داخلی زام کسی خود بعد این رفت اینا رو میچینه دوست داره یا نه ببینه من نمیتونم علت چه مثلا اصلا باید بره فقط بخیر چه صافت تو روانی تازه پاوشو رو کنی چه صافت وقتی با دست خیلی چلون روانی دیوونه چیه دید داشت دیگه یه دوری داره یا چی دارم ای چه بکنه چه صافت ای چی که نسی عمل من تو خیلی زنه خواه چه توان کار چه بسی روانی روانی افسرده‌ای بس و بعد مو خیلی نخم چه صافت چقدر چی داری؟ ها چی داری؟ چقدر یه تر آوردی ها یه تر آوردی تیمو چه صافت و دای زنگ همیشه چند روز مسافر چه صافت بعد داشت نیسته بابا نمی‌تونی بعد چند داری آقا یه خواهد خیلی برگونه ما من خیلی خوش خانواده دارم من هونه دارم من پونه چه صافت که با خلانت روانیه گذاشت چی روانیه؟ چی روانیه؟ خیلی در روانیه خیلی دیوونه افسرده‌ای کارشو فکر کنم ماهی 10 روز گیره الان واقعا درو چی چه صافت وقتی باید این خیلی آقا مادر چند خیلی اینا بود تعداد دوی زندگی کنه چه صافت چه حرف زد روانی آرزو بشوره یا این چشم چی که انگاه خیلی بشو ظرفی داد زونه باش هم آبر حیات قشنگ بشوری بینیم تیکو بشین آبر حیات هم بشور بشین آبر حیات هم بشور چه صافت کسان نبودی بیا با تو چه؟ بیا با چه خبره وای دست کن یا وای چی کنی تو ای چی کنی ای میخ دیگه خب تو همه زاشش نمیده چه صافت سمیده که هی وقتی تو اینگاه آرزو چه من آرزو وای بیا با بیا با چجور عینی چه شده؟
خوبه؟ چیه که نیکور بی؟ خدیجه حالش خیلی بده نگاه نبی کاری باید که سریعش بزنیم زنیام بیخته سید گفتیم بیچی گویی بچهش سیخ چه بیچه هیچ الان خیلی در روزه حالش اصلا خیلی افتضاح بود و در خیلی ما عیتری یه سریعش بزنیم حالش بهتر نیبود شاید لحاظ روی هم خیلی چوبی اصلا میدن حال زیاد زاده می حالش عیتری که حتما بیا اون رو حتما بیا سریع بزن چون واقعا اصلا خیلی نسبت به قبل اصلا افتضاح بی حالش عیتری یعنی حتما بیا سریعش بزن باش دست در نکنه منتظر خداحافظ دویدار نبردمش نه فکرم دادا اون رو هم میرو دویدار رو من میرو بای صحبت چه تو همون حرف ده میشه نیزه الان ختم میرو بیو تازه سیدی گفتی سویدی باش دست در نکنه منتظر خداحافظ صد دقیقه مهمه آقا بیا برو همون دوید زنده کن چون تکلیف دست بسترم بردار چه صافت آقا چون تکمونه بعد دویداری بعد به اون دوری برده آرزو برو بعد سر اذیتش کنم چه صافت خب بشی یا اون روز اگه تنم نزل اون بشی سر زاد بشی خیلی دفتری بودم بزنی دارم نه نگاه بشی من نگاه بشی خواست خب من ازت رو الان شده چطور خوشی را نگاه چطور میفهمی دمت چه حال مردن چطور نمیفهمی چطور آقا مشکلت مشکل با خدیجه مشکل با خدیجه تو مونده سعی عوضی فتیگو میبنم بلکو دست سرش بردار چه صافت آقا یه خدیجه برای مسئله ما برای خانواده زندگی کنه اگه یک نیز یا ناراحتی برو نگو نه چی خیلی بزنی؟ برو خواهش چه صافت برو بده خیلی برید آرزوی بشه دیگه آقا یه چرا 10 روزه خیلی از پوتی واسه آرزوی کار نکنی مریض میفهمی کسی میفهمی مریض یعنی چه داری مریض یعنی چه داری میفهمی اینجا بس سرچ یعنی چه میفهمی دیگه چه چرده بشی هر کنم کم بلش که تماری سما پاک کمش تماری سما پاک سعی تو این چردی فهمی ای که دور رسیستم بگی شما اشتانه عوضیدم این بسه کنم کاش کاشی تو بسه تو بسه آره مثلا چه حرفی مورد که بسه آرزو چه حرف بزن اشی کن حرف نزن الان صحبت نگه چی که نیستم یه حرف نزن دیگه بیت نگو آرزو همین خبر دیگه نو آشغال عوضی همین کشیمت آشغال چه سماشم چه سمت آشغال عوضی خلاص جواز اسم خوب آمد بیا زنگ به جای نگاهی ببیش کجا صفت بشه چندی گفته روانی خیلی دیدگاه مراد حال که عزیز صد را کشت من چه سمایی ده خدیجه من میگم مرا به من اصلا هیچ چیزی نمیگم گفتم اگه ازت نما ناراحت بود نماز زیاد فشار خود میاد بشیدم تو من دراز أنا استيقظ فاستيقظ. يعني تختيقوا ما خذا ما متنا راتن وخذ سكنوا معي. قلت أنا بجري بيتري وأنا يتني اختنا راتني بيتري. أما تخاص ما بينهم تخاص ما بينهم.
خدیجه خانم خودتو ناراحت نکن دیگه الان مادرت میاد پیشت خودتو گریه نکن خدیجه خانم چیه؟ درواست میه چیه؟ چیه؟ هم تو بمونه ما هم تو بزنم وقت خونه شروع بعد 10 روز دورش مریض نیا یا سری به دوره بزنه ایتون یه دوره تا کنی باید کام زده که بیام تیتون خدیجه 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 سته دای سته سته اما ایسته شبه سته مجید من سته مجید همون رو بعد گفتم تیخ موصول مجید تو مجید اختنا بعد بخی مجید اختنا بعد بخی مجید چیزی اختنا بعد بخی بطول به دست همون رو خیلی جان چه حاله بعدی چرا بیشتر مریضی بودی چرا بیشتر در خوده ای چرا بیشتر این والد بری بود الان سیگنا خب مجید همه تی تراسی رو مجید مثلا باره ما تیلویدم سیگار اشتباهی نگردمه سیگار بتا زنگ بزنم و یه ماشی با باره تیلویدم ولی اگه حال خونی ولی زن خونده خود زنجه بگذاری از خانم بلندش کن که هم آبجا براش این پتپتو رو هم جمع کن بیشتر مریضی بود بیشتر از اعصاب خوبی بود رئیس زندگی تیمیه پس اون رو یا باید تا خون برو تیروی دارو تعاودی چیزی نمیجای تو میگم بعدا گفتم ولی بریم با خرام دکتر رو دنبال هستم مثلا خوش خیلی فیچیم برات میون چشم باید مجید دیگه خنا راحت نکن ما دکتر نه استرس خون نخوره نه با هر چیزی نخدی انا تصته خیلی خواب میره فایتون چه سال ولا با خرام دکتر رو نمیره
اینا با وجود ما فکر کنم دنوم ساش خدا بخیر حالت بریم خدا بخیر خدا خب رو نست خدا خوب تو طرفم خبر بشی دو ولی ما عاش گفتم خود دوست تو باش تیاری دارم شخص فکری رو گیری پایتون رو زندگی تون رو اصلا خوش مون آرزو بزم نگاشت اصلا دویدار گفتی که بزن دریان تنه و دویدار گفتی یکی نگیده و دویدار گیری ای چه خطر خود میگو آرزو با تمکاش که ما سایتی میشه بکشتیم با ما بطر خود من چه بچه تی مرده میزنه که هر جای راست به هر شخصی با آرزو با چه بکش راستی گفته دوباره خواهد بچه چی مرده وقتی همون دو باید گفتم وقتی سینی ریونات حالی بروی و چی سرم بروی؟ استرسش بارو دوید کشتیش پارسانا مثلا استرسش بارو نه زگاه بطر خشی مرده چه صفت خشو مرده بگی بشی هیچ ولی تو یعنی همون ما فقط نبکشم ترى فقط قصه خشیده فقط نبکشم فقط نفهم بکشم میشه میستت نارا زگاه دوار تو خواهد بچه چی مرده دیگه بچه بیادر ما چی مرده بچه چی مرده بچه همه یک چیش نفره چه صفت نصافت چیش نبست تو دوار تا هر جای راستی با آرزو کنه چه اصورده بشی خود خدا بشی چند نگم در آقا دوات دانک بود نشه مزینه عملام دوات دوره خیلی تری یه بچه خصوصی عمل بیاد بزن بچه چه صفت آقا دوات دانک بود چه خیلی مونه چه صفت چی عمل نمیخوام عمل دوات نمیخوام دوات چی خره من عمل نمیخوام تو کلت شده باید منه بخیر زنه دو زنه خیلی زیر چه صفت چه صفت روانی چی برا بدرسه که ولو پس همین دامه که دور مهی دانی را باید تو بره بداری برده آقا زنگ باید آقا یعنی به ایران بسی دیگم با ایران که تیره باسی خدا نابران نکن من رو بفری چی تنو هم دوباره انشاءالله هم میره همه پیری من بگم داجوه بگم مثلا میرد پیره چی تنه یا دویدو رسی بری بعد تو تاری مشکل همسی همه پیشات مال استرسه مال اینه بای ناره بلقیس خانم اگر یه بیرونه برای سرای خون دکتر هم اتفاقا گفت آرزو بازش دور باشه بخواد حتما دوباره افسرده نشه استرس نشه گفت باید حتما از آرزو دور باشه مثل قصه آرزو خاص و اینه برامونمون دمونه خوانی بره به همین دامه با آرزو میونه برادر هیچی آرزو برا بدر ها باید بره زنگ آرزو برا بدر باید بره زنگ آقا اگر تو همون روز این دوتا مونه میگه دوتا وقتی بونه تا این بچه ساله به دنیا بیاد اول هونه تی اونه بی بزنی عمل چه صفت بزنی عمل تو چه صفت هم جوری بی یلا برا بدر این به حالش خونی برا برو آقا بسته برو دیش کنن نمی‌ری خدا نتایی چه؟ ولی وقتی بیت سرش بی خانواده داره خانواده میره نمیری و کو خانواده بود کو تو داری خانواده جسم خانواده یه بلا مثلا منی راه دایی چیز رامه بشته ما آبرو دارم اصلا بشته سیمو نیلمه
نه بیار ما چلی روانی چلی امد به قصه تنه بس شهر کشتی خود نتیجه کشتی اما بخوران مدری اگر تخدی علی نبوش اران بخشیم کارت چی بدم یا آیا پلاتر هم فیش دام و شکایت هم دوست پرنده منتظر جواب آزمایش من چه آزمایش بیار باید دار ولی ما خدا ما همین الان میشه سر الان فقط منتظر جواب آزمایش رو که در روزه الان 4 و 5 منتظر هستیم که دوباره برام رفت دشمن به جواب داشت یه چی بگویی تنه مرا فش حالت بری بود تنه مرا فش تنه مریضی بود تنه افسردگی گره اگر وقتی یه چی بگویی یه چی بگو درسته رو باید تنه حالت بری ای تمام میتونه بی کلا ما 3 روز از بیمارستان آوردیم میشه الان 2 روز همین جوریه دوشنبه به خواب یا رفت و مارشگاه به اونها پلاتر زنگ نرزه ایشون ملاسون و اونو با خواب بیرون سه که مخواب بیرون و آرزو بسن کشت من تا میگم جنازه کسی رو جمعه بیساری گویی سو مرده نمورد الان اون خیلی ما هم منتظر دکتر گوی آزمایش یا اشترا روزش آسمان کسا بود آزمایش در روزه اشترا نه اصلا چه بردی هزار دارید رای دکتر آزمایش اصلا بهش گفته دوباره ما بفهمیم اصلا این بسیار چه سردوی من اصلا دلیل سلامه بر اصلا ضربه سردوی دارو خرید شد دارو تو نه ما همینه ما محترم فقط منتظر جواب آزمایش قطعا که من جواب باشه چیزی من نگوی من یکی دارو دارم من یکی رو گفتم خب هیچ چیزی نه خب الان خب من اصلا منتظر جواب آزمایش فقط به همون با همون خورایی دارو یکی داشته و آرزو چیزی نه رمایی کنه بیاری من عملت دارو یا چی دیوه دورمو ها؟ من تو یه چی دیوه دورمو چه چی دوا دور تو؟ دایلا دیگه مثلا درباره قرص یه چی حرف بزنه بابا خود یه چی دیشه تو چی بلایلا و دورمو بردی بگو هی مسترا هی چرت و پرت نگو دورت خود به چه چی بردی این اختا به چه صفات میدونه به چه چی بردی هر یعنی هر چه بو یه مثلا اینترنت سر بکنه تو چی داری یا تاش چی تو چی تو قرص دیش چی قرص دوا دور تو چی قرص هر چی دیش بگو تمام برای دکتر مون که اقلا معلومه باشه دورم چشه دورت چه دورت خود به چه ارسا به چه چی می به چه اس دار به یه حرف گفتم مزه چه چی بشه یه حرف مزه اصلا یه حرف مزه آقا به چه چی یه حرف اصلا مزه یه ولایت تو یه حرف مزه چه صفات یه صفحه اسم تو قشنگ حرف بزن آقا دورت زن که با چی خمونه تو خود باوری چه صفات من اولی میونه دور مبی تو خود باوری دورت دورت بی خود باوری خود باوری خود باوری تو خام من راست شب بگو من رفت چه آقا دورت به چه چی میره چه صفات این اختر به تدریه همه شش بنو بدای با همه که حواسای نمیمزه همون صد باید گفتم چه صفات صفات اسمته چه صفات آقا با چه دورتی میره با چه این حرف نزن این حرف نزن این حرف نزن واسه دورتی میره واسه دورتی میره هرچه بود هر یه مشکلی خود کاری کردی خود کاری کردی این چند روزه خیلی درک کردی خیلی سیم لیگو زهر مار یه برقش نفید چی خیلی مونده خریزه خیلی چند نیگم تو خون حیای چرا چند روی چند نیگفتم دائما هم میرینه باید که برای سر میریم من دبیره خود با بری با بری به سرم باید بری وقتی که مجبوره بود ری یه هم نباید بیامونی می تنظیم طوری نیست زندگی خشونه هر که وانده تا زندار هر که وانده زندگی چیزن تا بیایی تنوی دوار کنه الان این مریض هم باید تنوی کنه قرآن بدنم یعنی چون داوودم راست یعنی من هر روی دوری زدم اصلا انگار نگاه هیچ این خیال چند نیست هر چی بزنی هیچ هم خوشه و تو که میشه سر آقا دیواری آور نه این تا حرفی چیزنه و تا این دوارت مشکل داره خوش یک کاری رو خودش برده تو مشکلی داری من بس همین برام سر هیچ میزن میگم شده یاس خب سر رو به تا اولی آزمایش رو هیچ چیز نه همین خوش هم تا استرس همه تی نچارت یا تی داشت تا ایتون نبودشن دوشتن اما هم میره اون رو باید صحبت دیگه اصلا نباید به آرزو تیواسگرد تیواسه خانچه حالش هم بدتری خب درسیز مقصد تنی دیدی تنی یک حال مفتر تشکتن روشن کن اون چشم کنم یا خدیزنم بخواه یا نبخواه خب ما خدیزنم من خواستم الان نیاز هم میره خب ما آرزو دارم سی خدیزه آرزو نیست که چه چیزی چه شکلی من الان با تازه یه حرفش آرزو زن خیم بشو باره یه چه حرفش چیزنی هم یه چیش نفذش چه
هی دورت ارسیدار هی دورت نانانتنه هلا هر جو هایی بسی سر میکنه این خوش بلا وردش برده خوش قرص اشتباهی دارویی خورده من حرف میزنی من حرفش بگم هر چی روی وش بگم خدا تو به یه تیتر غیر فیسیتی باید هم بیشتر حال داریم آقا یه چیزی رو مونیم ها چیزی رو مونیم واسه سری خبره به همشو بگو چی بسیار خیلی خوشی مرد مثلا گفت یه نخطر بهتره دوباره قشنگ باشو بگو کدوم مشکلی از کدوم مشکلی حرف میزنی؟ اما تو باید بچینش مشکل داره مشکلی حرف میزنی؟ تو که قاتلی چه صافت چی قاتل ها؟ چی قاتل چه صفت روانی بچه چی میره؟ یه همه تو بدونی بچه خدیده میره گفتم خفه شو آرزو خانم گفتم خفه شو چه صافت آقا بچه چی میره؟ دیگه یه نخطر بهتره فقط این مرتبه گولی زنی چه صفت همین نه گولی زنی بچه خدیده میره یوانتر حرف بزن حرف زنی تو بطور ربطی داره و یوانپس باید همینطور باید بره در باید بره در من بدبخت شدی برو در برو سر باید برو سر برده بشین بلوکان در نباب بیرم موری واسه تامنا تیخه تیکنی نباید هنده بیرمی دیگر من بدبخت شد دوی داری به او داری براتش